با سلام و درود خدمت بینندگان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. برنامه امروز اختصاص داره به دیدار ترامپ و نتانیاهو و اقتصاد ایران که ما با شروع اعتراضات گسترده اقتصادی که نقطه شروع اون در بازار تهران بود در اعتراض به افزایش نرخ ارز، برنامه رو امروز به پیش میبریم و اینکه در نهایت چه اتفاقی میفته و چه راهکارهایی مناسبه که مهار بشه شرایط کشور برای اینکه دچار فروپاشی نشیم، چه به لحاظ امنیتی چه به لحاظ اقتصادی. تحولات ژئوپلیتیک خاورمیانه در اواخر سال 2025 همگی نشون میده که یک نقطه عطف تاریخی در موازنه قدرت منطقه‌ای به وجود اومده. جمهوری اسلامی ایران در حال حاضر با ترکیبی بی سابقه از فروپاشی اقتصاد داخلی، اعتراضات رادیکال و محاصره خارجی، استراتژی محاصره خارجی که اتفاقاً توسط ائتلاف امریکا اسرائیل به وجود اومده و هدف اون در مرتبه اول فشار از داخل ایران برای اینکه حکومت ایران به لحاظ اقتصادی و امنیتی دچار چالش داخلی بشه و در صورت لزوم شرایط مهیا بشه برای حمله مشترک یا مستقل اسرائیل و امریکا که میتونه پیامدهای بسیاری برای امنیت و تمامیت ارضی ایران داشته باشه. دیدار دسامبر 2025 ترامپ و نتانیاهو در مارالاگو بر انتقال از سیاست بازدارندگی به سیاست تخریب فعال تمرکز داره، یعنی اینکه دارایی‌های استراتژیک ایران باید دچار فرسایش و فروپاشی بشه در این راهبرد. این تحولات در شرایطی رخ میده که جنگ 12 روزه که در ژوئن 2025 اتفاق افتاد تأثیرهای متعددی داشت بر حتی دکترین دفاعی ایران و شرایط زیرساخت‌های هسته‌ای و نظامی ایران که ترامپ و نتانیاهو دیدگاه‌های مختلفی رو در مورد اینکه چقدر این زیرساخت‌ها آسیب دیدن دارن. ولی خب اخیراً ترامپ نتانیاهو تاکید داره، نتانیاهو و رسانه‌های وابسته به لابی اسرائیل تاکید دارن که علاوه بر برنامه هسته ایران در حال حاضر برنامه موشکی ایران هم به تهدید وجودی تبدیل شده. چرا؟ به دلیل اینکه تاثیرگذاری تخریب اون رو در جنگ 12 روزه اسرائیلی ها دیدن. بنابراین در یکی دو روز اخیر شاهد هستیم که عنوان میشه که ایران در حال گسترش تولید سلاح‌های بیولوژیک و شیمیاییه، یعنی سناریوی شبیه عراق. ماه‌های پیش از سرنگونی حکومت صدام اتهام تولید تسلیحات شیمیایی و بیولوژیک تونست توجیهی باشه برای اینکه حملاتی یک جانبه و پیش دستانه و پیشگیرانه علیه عراق انجام بشه. این سناریو رو ترامپ و نتانیاهو در حال پیگیری هستند، هرچند که در دیدار ترامپ و نتانیاهو آقای ترامپ تاکید کرد که مسئله هسته اگر ایران به سمتش بره فوریه، یعنی میتونه آمریکا فوری عمل بکنه، همراهی بکنه با اسرائیل. و مسئله موشکی ایران، مسئله موشک بالستیک ایران رو فقط تاییدیه داد، یعنی اینکه تهدید هست ولی در صورتی که این حجم از تهدید، گسترش زرادخانه موشکی ایران بتونه آمریکا رو، منافع آمریکا، منافع اسرائیل رو تهدید بکنه. بنابراین در خلاصه دیدار ترامپ و نتانیاهو یک فوریت علیه توسعه برنامه هسته ایران و یک بله به هدفگیری و مهار
برنامه موشکی ایران، ولی فوریت به اون داده نشد. من معذرت میخوام از این کلمه میخوام استفاده بکنم، ولی واقعا کلمه مشابه دیگری پیدا نمیکنم. یه سری کفتار، یه سری گرگ که اونور مرز نشستن، تا یه تعقیب توقی میخوره بلافاصله میان وسط که آره ما هستیم و ما حمایت میکنیم و بیاین وسط و فلان. شما خیلی بیخود میکنین و خیلی بیجا میکنین که بخواین بر ما مسیر تعیین بکنین. اصلا به شما چه ربطی داره؟ مسئله داخلی کشور خودمون میدونیم و میتونیم چطوری حلش بکنیم. اصلا به شما هیچ ارتباطی پیدا نمیکنه. دوباره سعی نکنید از آب گلالود ماهی بگیریم، به شما هیچ ارتباطی پیدا نمیکنه. همزمان شاهد هستیم که قدرت‌های میانی در سطح منطقه از جمله ترکیه، آذربایجان، عربستان، امارات با بهره‌گیری از تضعیف محور مقاومت و سقوط حکومت اسد در سوریه در حال بازآفرینی حوزه‌های نفوذ خودشون از طریق ایجاد کریدورهای جدید انرژی و پایگاه‌های نظامی در نقاط حساس دریایی دارن، از خاورمیانه تا آفریقا، از سومالیلند تا یمن، جزایر استراتژیک یمن و محیط داخلی یمن، محیط پیرامونی و داخلی یمن. جنگی که داره خودش رو نشون میده در قالب تسلط بر تنگه های استراتژی که اسرائیل در مسئله شناسایی و به رسمیت شناختن سومالیلند دقیقاً استراتژی تمرکز بر راه‌های راهبردی دریایی در سطح بین‌المللی رو انتخاب کرده که این در سطح دیگه در اتحاد با قبرس و یونان در شرق مدیترانه فشار داره ایجاد کرده علیه ترکیه. یعنی اسرائیل علاوه بر مقابله با محور مقاومت و ایران داره یک بازیگری در نقش یک بازیگر بین‌المللی داره ایفا میکنه که میتونه واسهش خطرناک و چالش آفرین باشه و ظرفیت‌های اسرائیل رو با فرسایش روبرو بکنه. همچنین در مورد امارات که خودش رو همسو و پیوسته قرار داده با راهبردهای اسرائیل و این راهبردها در مورد امارات در یمن باعث شده که عربستان سعودی در تقابل قرار بگیره با امارات متحده عربی در یمن و زمزمه های نزدیکی عربستان سعودی به جمهوری اسلامی در تماس تلفنی وزرای خارجه ایران و آقای عراقچی و عربستان نمود پیدا کرد که احتمال همپیمانی تاکتیکی حوثی‌ها و نیروهای وابسته به عربستان و خود عربستان و ایران مطرح شده و اینها نشون میده که صف‌بندی‌ها و بلوک‌بندی‌ها در تعریف منافع راهبردی در منطقه در حال تغییر و تثبیت در پرتو حمله احتمالی اسرائیل به ایران که شاهد هستیم که ترکیه معاون وزیر دفاع خودش رو به ایران فرستاد برای اینکه در سوریه بدون سپر و حفاظ و متحد قرار گرفته، سینه به سینه اسرائیل و اسرائیل از طریق ایجاد مناطق دروزینشین و مناطق کردی در سوریه، منطقه خودمختار، سعی داره که فشار امنیتی بیاره در برابر نفوذ ترکیه در سوریه و در این حال تضعیف و تهدید تمامیت ارضی ترکیه در مسئله کردی که این موضوع میتونه همگرایی جدی ایجاد کنه بین ترکیه و ایران و در این حال پلی بزنه بین احمدالشر و جمهوری اسلامی با میانجیگری ترکیه اردوغان. بنبست داخلی ایران هم در نتیجه تحریم هایی که بین علیه ایران به وجود اومده باعث شده که ما به صورت تصاعدی و روزانه شاهد فروپاشی ریال
و گسست اجتماعی بشیم، تضعیف اجتماعی و ناامیدی و نارضایتی ها که منجر به اعتراضاتی شد که خدمتون گفتم که در بازار تهران آغاز و در سایر شهرها و مناطق گسترش پیدا کرد و بنیادی ترین تهدید علیه نظام سیاسی مستقر در ایران با این اعتراضات رقم خورده و شاهد هستیم که اسرائیل در حسابهای کاربری مختلف از طریق مقامات مختلف اسرائیلی ظرف دیروز و امروز شاهد هستیم که اسرائیلی ها دارن حمایت میکنن از اعتراضات. حساب کاربری موساد به فارسی عنوان کرده که به خیابان ها بیایید اعتراض بکنید و ما در کنارتون هستیم در میدان. یعنی حضور اسرائیل خودشون رو در ایران حضور میدانی اعلام کردن و این موضوع رو ما میتونیم به صورت ملموس ببینیم که چطور تمام پازل ها داره در کنار هم چیده میشه و همزمان با اعتراضات، همزمان با دیدار ترامپ و نتانیاهو شاهد آغاز اعتراضات در ایران هستیم که این نشون میده که چقدر اسرائیلی ها زمان بندی شده و منظم به دنبال تضعیف امنیت ملی ایران هستند و در این حال سرعت بدن به سناریوی حمله نظامی خودشون به زیرساخت‌های موشکی ایران. همزمان شاهد هستیم که برخی از روزنامه‌نگارها، تحلیلگرها و چهره‌های نزدیک به حاکمیت از این دفاع میکنن که ایران باید اقدام پیش‌دستانه علیه اسرائیل انجام بده. اینکه این اقدام تا چه حد در راستای منافع ملی هست موضوع دیگری میتونه باشه، اما همونطوری که میدونید مسئله اصلی اسرائیل در مورد ایران مسئله موشکی هست، موشک‌های بالستیک، موشک‌های هایپرسونیک که توانمندی تخریب اونها اثبات شده برای اسرائیل. اما اینکه اسرائیل با جنگ هوایی حملات خودش رو علیه ایران شروع بکنه میتونه سناریوهای شبیه جنگ 12 روزه رو برای اسرائیلی ها رقم بزنه. به نظر میرسه که اسرائیلی ها قبل از آغاز عملیات هوایی در ایران به سلسله حملات کماندویی در سطح ایران اقدام خواهند کرد، از جمله خنثی کردن و مهار سیلوهای موشکی ایران که بتونه جلوگیری بکنه از ضربه دوم. اگر اسرائیل ضربه اول رو زد، ایران نتونه از طریق زرادخانه موشکی خودش، سیلوهای موشکی خودش اسرائیل رو هدف قرار بده. بنابراین در جنگ کنونی این اتفاق میفته و همزمان میتونیم این شاهد این سناریو باشیم که ترور گسترده مقامات سطح اول، سطح میانی، حتی سطح میانی جمهوری اسلامی در حوزه سیاسی، نظامی، امنیتی اتفاق بیفته که در واقع این قلقگیری و این اصلاح تاکتیک ها و راهبردهای اسرائیل در حمله قریب الوقوع به ایران خواهد بود. موضوع بعدی که مطرح هستش اینه که در شرایط فروپاشی اقتصادی جمهوری اسلامی چه راهکارهایی رو داره برای اینکه مهار بکنه و بتونه گفتگو بکنه با مردم در مورد اقتصاد، در مورد سیاست و همزمان شاهد هستیم که جمهوری اسلامی، دولت آقای پزشکیان به جای اینکه یک راهکار مؤثرتر و جدیدتری رو ارائه بده و چهره جدیدی رو به بدنه سیاستگذاری اقتصادی و اجرایی اقتصاد ایران تزریق کنه، ما میبینیم که آقای همتی رو میاره و رئیس بانک مرکزی میکنه به جای آقای فرزین. این که
آقای همتی چه ایده نو و مؤثری داره برای مهار ابرچالش تورمی در ایران. این پاسخیه که این سوالیه که باید اقتصاددان ها، این کسایی که علم اقتصاد رو به صورت تخصصی پیگیری میکنن و نه تحت تاثیر رویکردهای حزبی، از اونها باید پرسید. اعتصاب و اعتراض در سطح کلان باعث میشه که اون زنجیره تأمین مواد از سطح کلان به خرده فروشی این دچار اختلال بشه و این اختلال نارضایتی رو گسترش میده در سایر لایه‌های اجتماعی که عمدتاً تمایلی به کنشگری سیاسی و اعتراضی ندارن و اونها رو میتونه به صورت دومینووار وارد عرصه اعتراضی بکنه و این سناریوی بدیه که میتونه اتفاق بیفته در شرایط تهدید اسرائیل علیه ایران. شتاب گرفتن سقوط ریال که عمدتاً به دلیل همگرایی عوامل متعددی در نظام سیاسی اقتصادی ایران که این باز تاکید میکنم ریشه اصلیش اون بحث راهبرد فشار حداکثری ترامپ هست، بحث فعال شدن مکانیسم ماشه و بحث اینکه ایران در سطح بین‌المللی توان اقتصادی و ارتباطی خودش رو از دست داده و همزمان در فروش نفت با چالش‌های جدی روبرو شده. اینکه ایران نمیتونه مستقیما و به طور رسمی نفت خودش رو بفروشه و روی آورده به شبکه‌های قاچاق که نمونهش میبینیم که حتی امریکایی‌ها از طریق توقیف نفتکش‌های مرتبط با ایران دارن فشار حتی میارن و شناسایی میکنن شبکه قاچاق نفت ایران رو که اون گلوگاه مهم اقتصادی ایران رو هم فشار بیارن روش، که مطابق گزارش ها این شناسایی نفتکش ها از طریق الگوهای رفتاری کشتی ها هست و شبیه گذشته ایرانی ها نمیتونن یا روس ها یا ارتباطاتی که دارن با کشورهای مختلف نمیتونن به راحتی در شبکه قاچاق نفت و فروش غیر رسمی فعالیت بکنن و این تأثیر میذاره حتی در خرید نفت ایران بر شرکت‌های چینی، شرکت یا پالایشگاه کوچک چینی که مشتری نفت ایران هستند. در نهایت این فشارهای تحریمی باعث میشه که شرایط هر روز وخیمتر بشه و از کنترل دولت، حکومت خارج بشه و هیچ راهی برای نجات این اقتصاد نیمه جان ایران در پیش رو نخواهد بود، مگر اینکه به نوعی ایران در سیاست خارجی خودش در موضوع هسته‌ای و موشکی و نیروهای نیابتی عقب نشینی و بازنگری بکنه. گزارش‌های پارلمانی در همین اواخر سال 2025 فاش کردند که درآمدهای نفتی دولت در 8 ماه نخست سال به پایان رسیده و تهران مجبور به برداشت از صندوق توسعه ملی شده برای اینکه واردات کالای اساسی و دارو قطع نشه و بحث افشای عدم بازگشت 6.7 میلیارد دلار ارز حاصل از فروش نفت توسط نهادهای وابسته به وزارت نفت در سطح عمومی باعث خشم شده، خشم مردم رو برانگیخته. در نهایت این شرایط میتونه بسیار تاثیرگذار باشه بر اقدام اسرائیل و تسریع زمان حمله اسرائیل به ایران که در پیوند با اعتراضات میتونه شرایط رو بسیار پیچیده بکنه. اعتراضات اخیر که با شعار نه غزه نه لبنان جانم فدای ایران
باز به صحنه بازگشت، شبیه سال 88 که محوریت سیاسی داشت اما این بار اقتصادی. بار دیگه پیوند مستقیم بین فقر داخلی و سیاست‌های منطقه‌ای حکومت رو واضح‌تر توضیح میده که مردم تقاضا میکنن که ایران در سیاست خارجی خودش بازنگری کنه که این تحریم ها لغو بشه. در شرایطی که ما با قطعی برق و کمبود آب، کسری آب روبرو هستیم که اوجش رو ما در فصل تابستون دیدیم که چطور سدهای ایران خالی شدن. همه اینها در شرایطی داره دست به دست هم میده که ایران تلاش میکنه که خودش رو از این پیچ تاریخی عبور بده و در این حال میبینیم که در بودجه سال آینده همچنان بخش مهمی از بودجه صرف گروه‌های نیابتی میشه و مهمتر از همه در داخل ایران نهادهای غیر رسمی یا دولتی و انقلابی وجود دارن که همچنان بودجه‌های بزرگی دارن، از جمله نهادهایی که طلاب خارجی رو در ایران حمایت میکنن برای تحصیل، از مثلا جامعه المصطفی و خیلی از نهادهای ریز و درشتی که بودجه خودشون رو نه تنها کم نکردن بلکه افزایش دادن و اینها شنیدنش باعث میشه که باعث خشم مردم میشه که چرا همچنان ما داریم هزینه نهادهایی رو میدیم که اصلا هیچ کاری نمیکنن جز تبلیغات و پروپاگاندا. این فشار داخلی همزمان باعث شده که برخی از مهاجرت‌ها اتفاق بیفته، نیروهای متخصص، دانشجوها، و این باعث میشه که سرمایه انسانی ایران هم با تهدید و فروپاشی روبرو بشه. در حوزه بهداشت، حوزه صنایع، حتی حوزه آیتی شاهد هستیم که زیرساخت‌های مهندسی ایران، زیرساخت‌های سایبری ایران دچار چالش هست در برابر حملات سایبری، حملات هکری. نکته بعدی که مطرح هستش بحث جبهه دریایی جنوب ائتلاف اسرائیل، امارات و دریای سرخ. یکی از پیچیده ترین ابعاد راهبرد معاصر ایران همکاری نزدیک نظامی اطلاعاتی اسرائیل و امارات در شاخ آفریقا و جنوب یمنه. به رسمیت شناختن سومالیلند توسط اسرائیل که 26 دسامبر اتفاق افتاد، یک مانور ژئوپلیتیک بزرگ برای تامین امنیت مسیرهای کشتیرانی و نظارت بر فعالیت‌های دریایی ایران و حوثی هاست. یعنی از این به بعد ما شاهد هستیم که اسرائیل به راحتی اجازه نمیده که حوثی ها علیه کشتی ها و منافع اسرائیل اقدام بکنن. شناسایی رسمی سومالیلند قبلا با مذاکرات مخفیانه همراه بود و علنی نبودش و به اسرائیل اجازه میده که در کنار امارات حضور پایداری در خلیج عدن داشته باشه. بندر بربره که با سرمایه‌گذاری شرکت اماراتی دیپی ورلد توسعه یافته، اکنون میزبان تجهیزات راداری و پهپادهای اسرائیلی هستش که برای رصد باب المندب و رهگیری محموله‌های تسلیحاتی ایران به مقصد یمن استفاده میشن. ائتلاف امارات و اسرائیل همچنین روی طرح انتقال بخشی از آوارگان غزه به سومالیلند در ازای سرمایه‌گذاری کلان زیرساختی تمرکز کرده.
هرچند این طرح با مخالفت‌های محلی هم روبرو شده. تصاویر ماهواره سال 2025 از ساخت و سازهای گسترده در جزیره عبدالکوری و سمحه در مجمع الجزایر سقطری حکایت داره که شامل باندهای پرواز و انبارهای لوجستیک برای پهپادهای اطلاعاتی نظارتی شناسایی هستش. این پایگاه‌ها به عنوان خط زرد بازدارندگی عمل می‌کنند و به اسرائیل اجازه میدن بدون نیاز به اعزام نیرو از فواصل دور فعالیت‌های حوثی‌ها رو خنثی بکنن. بحث دیگه بحث حمایت امارات از شورای انتقالی جنوب هستش که برای ایجاد یک کشور مستقل در جنوب یمن به مرحله نهایی خودش رسیده. اواخر سال 2025 نیروهای STC با حمایت مالی و لوجستیک ابوظبی کنترل استانهای راهبردی و نفتخیز حضرالموت و المهره رو به دست گرفتن. این اقدام عملاً حوثی‌ها رو در شمال محصور کرده و دسترسی اونها به منابع انرژی و مرزهای عمان رو قطع میکنه. امارات با این استراتژی به دنبال تضعیف نفوذ ایران و حاکمیت بر بنادر حیاتی یمن هستش. در کل این تحرکات منجر به شکاف جدی بین ریاض و ابوظبی شده. عربستان که به دنبال توافق پایدار با حوثی‌ها برای تمرکز بر پروژه‌های داخلی خودش هستش، یعنی اون چشمانداز بیستی و تنش‌زدایی با ایران که با میانجیگری چین صورت گرفت، اقدامات گروه STC رو یک جانبه و خطرناک توصیف میکنه و نیروهای سپر وطن رو برای مقابله با پیشروی‌های متحدان امارات به منطقه اعزام کرده. با این حال شورای انتقالی جنوب اعلام کرده که یمن جنوبی مستقل میتونه به پیمان ابراهیم بپیونده. باز اون طرح بزرگ اسرائیل رو پیگیری داره میشه که به متحد رسمی اسرائیل در دریای سرخ بدل بشه. این نقش‌آفرینی بزرگ اسرائیل در سطح منطقه هستش. در مرزهای شمالی ایران هم همونطور که میدونی یک پیکر بندی ژئوپلیتیک جدیدی شکل گرفته از طریق مثلث آذربایجان، اسرائیل و ترکیه. توافق کریدور ترامپ برای صلح و رفاه بین‌المللی هم که آگوست 2025 در واشنگتن امضا شد به آذربایجان اجازه میده تا از طریق استان سیونیک ارمنستان به نخجوان و ترکیه متصل بشه. همه اینها باعث شده که ایران منافع و امنیت خودش رو در خطر ببینه، خودش رو با خفگی ژئوپلیتیک مواجه ببینه. بعد بحث رقابت ترکیه و اسرائیل هستش از مدیترانه تا عمق آفریقا که هم در مجموع روابط ترکیه و آذربایجان در اواخر سال 2025 به پایین ترین سطح تاریخی خودش رسیده. ترکیه با بستن حریم هوایی و بنادر خودش به روی اسرائیل و قطع کامل روابط تجاری در پاسخ به بحران غزه خودش رو به عنوان رهبر جبهه مخالف توسعه طلبی اسرائیل معرفی کرد. با این حال فراتر از لفاظی‌های سیاسی، رقابت شدیدی بین دو کشور در حوزه‌های تکنولوژیک و ژئوپلیتیک در جریانه، از جمله در سوریه که خدمتتون عرض کردم. خب ممنونم که تا اینجای برنامه با من بودید. بسیار سپاسگزار میشم اگر با لایک و سابسکرایب و گذاشتن کامنت از کانال افق امنیت حمایت بکنید. روز و روزگار خوش. خدا نگهدار.